سلام علیکم. صبح شما بخیر. امیدوارم که یک روزی خوب را انشاءالله آغاز کرده باشین و امروز صبح دیگر صبح و تمام صبح بسیار خوب تیر شده انشاءالله. دیروز آخر میں جملہ یہ بود از ترجمه دکتر یاسب شناس حسنی اشعری که خودشی ترکا ایرانیه مادری زبان مادریش ترکا. آخری جمله از او در این بود که جوهر انسان را زبان مادری میتونه بیان کنه. از این خاطر زبان مادری باید تدریس شونه. مو باید این چیز را بفهمیم که ملیت و هویت در زبان مادری است. امروز تا از این بات چی میخوانم بلدشم. یگو دانشگاه در امریکا در است کرایتن. بزیگو دانشمندم در نام کرایتن. کرایتن دیک او زمان که ما جورنالیزم میخواندم یک دوست ما یونس اخلاقی خودکرشی ملای در ایران جی اکثری ملای ولی در گدایی نمخورد از خود کتاب خانه داشت. آدمی زحمت کش بود. دیگه در پاکستان تازه جورنالیزم شروع شد. مثالای 91 90 رو گفت. اینجا دی کتاب از کورس پیدا نمیشد. دیگه هر عنوان چی یک جدا کتاب پیدا میشد. بس ما قدیمی صاحب ذکر کردم. مینو صاحب گفت قصور ما کیسه در ایران کتاب فروشی در ما در ایران کیسه چونکه هر کتاب رو اونا بدون اجازه ترجمه اونا اون کتاب زیاد مردم سم کتاب زیاد میخونه. موضوع برای من یک چند جلدی بسیار نایاب از خارجی ها در فارسی ترجمه شده. برای ما ورده خدا ور خیر بده. منی یک دونه کتاب از اونایی بود در ایران کیسه همون کتابار که ما میخواندم ارتباط عمومی عنوان سے ارتباطات عمومی ترجمه کمیونیکیشن ترجمه ماس کمیونیکیشن. دیگه دیگه از کتاب ایتر نوشته بود از طرف کرایتن مگر زیبو امو سرمایه است که قدزو مردم زندگی مونه. کرایتن مگر اگر زیبو را از یگو قوم بگیری دزو قوم هیچ چیز نمومنه. یہ قوم از دیگه کس پس ممنه. هیچ چیز در گرشی نمومنه. دیگه این از این چیزه خود ما بود مطالعه خود ما بود. یعنی پس ما این طرف تحقیقی علمی دکتر حسن اشعری تحقیق ساینسی یا ساینتیفیک ریسرچ دکتر حسن اشعری ما مگر بسیاری دانشمندان مگن کی زبان مادری هویت انسان را تشکیل میدیا. اگر یگو اسٹوڈنٹ یگو متعلم یگو محصل از زبان مادری کو بیگانه شنا و درس هم نخوانا چی مشکلات برای ازو پیش مایا یا او چیز رقم مشکلات روی مشا. مگر مو یک زبانی درونی داره که خود گفتار و نوشتار فرق مونه. زبانی درونی تولید کننده گفتار است. تفکر در زبانی درونی انجام میگیره. بروندادی از این زبانی درونی یا آوتپوت شی. یعنی آوتپوت یا برونداد آوتپوت کو کوئی تگیا مفهوم بروندادم چونکہ لفظی فارسی بسر ثقیل ہے. یعنی ہر چیز کی ذہن دا بروم آیا دا نتیجے تفکر. مگر او قد زبانی درونی فرق منا مگر زبو چیز کار منا مغز اولین کار کی منا دنیا را توسط چیمو گوش و حواس کشف منا. حواس خمسه نه که مگا دا پاکستان حواس خمسه مگا
د فارسی د خیال حواس پنجگانه مگه خمسه که است عربی دیگه هر زبو فارسی رو شما توقع قوما 50% شی عربیه 10% شما انگلیسی و فرانسوی و 40% بیلا اگر خود فارسی باشه نه تمام زبونا متره هر زبو کی خالص او ممره او اما قوت پویایش از بین مره زبو کی قدگا انتراکشن داره زبو کی قدگا تعلق داره از دیگه الفاظ گرفته از خود چی دیگه زبونا رفته او زبونا که است زنده ممنه چرا او رابطه چی قدگا زبونا مشه مگر چی مو گوش قدگا حواس یعنی یک لمس کدور مگه یک حسی بوی رو مگه یک حسی مزه رو مگه و دو حسی دیگه چی مو گوشه دیگه نه مگر یک قد حواس قدمزی حواس خمسه کسته نه دنیا کشف میشه اینی دوره پیش از زبویه یعنی کشف همزی حواس کی نیه کشف پنج حواس ای پیش از زبویه در مرحله بعدی قد یاد گرفتون زبو یک تولید نو یک زیدون نو یک برت نو در مغز آدم پیدا میشه پیش از گفتو که رفته رفته د هویت انسان تبدیل میشه یعنی یک قدم کی پیشرفت مونه یک قدمی دیگه هم پیشرفت مونه یعنی زبون مادری چیه زبون مادری تو را مفهوم میده اینی واژه ها اینی الفاظ کم کم د سیستم د نظام جوش یا نظام هیجانات یا د نظام ایکسایټمنٹ د امزو حصے مغز یا مخ یعنی لفظ عربی مخ کی اصل جای هوش و یا جای جوش و یا جای هیجان است اونجی خوب غوچ نوشته میشه چه رقم غوچ که هم تو مغز سنگ رکی نمیکنی حقاقی مگه باز عربیه حقاقی نه د فارسی استعمال میشه مو ازرگو قصو اگر بگی قصو کده نوشته منه نه دمزو خاص منطقه مغز انسان اینمی الفاظ حق میشه یا قصو شده نوشته میشه ای چونکه خوب قصو شده نوشته میشه اینم زنجی زبان مادری پایسنگ تمام درک و فهم انسان یعنی زبان مادری پایسنگ انسان جور میشه پایسنگ وجود انسان جور میشه پایسنگ فرهنگ انسان جور میشه پایسنگ هویت انسان جور میشه زبو خود چی اوزار تنظیم یا نظم دادون رفتار رویه که ما میگه در پاکستان بیهیویر و برخورد انسان قد دیگرو است این زبو چی رقم زبو بیخی قدر ارزش داره چرا خداوند در قرآن میگه قولو للناس حسنا قد مردم به طریق احسان گپ دی این برخورد تو رویه تو تمام شخصیت تو زبو جور بنا رابطه قد دیگرو یا ارتباط فقط بلده نیازها یا ضرورت های جسمی یا بدنی نیه تو بخاطر زی قد دیگرو تعلق نداره که ازو کالا بگیری ازو نان بگیری ازو آو بگیری ضرورت های بدن خود پورا کنی بلکہ ارتباط یا رابطہ قد دیگرو بیان عاطفه و هیجان بیان عاطفه و هیجان بیان سنس و ایکسایٹمنٹ درد خوشی رنج غم اینا تمام قد زبون مادری اظهار میشه امور رنگ عاطفه امون نیکی های خوب و خوبی ها صرف
و صرف خود زبان مادری انجام داده میشه. البته دیگه غیتا انسان یاد میگیره که امیر رنگ های عاطفه، امین نیکی ها و خوبی ها، امین نیکی ها و خوبی ها را در دیگه زبو هم انسان اظهار کدوش یاد میگیره، مگر قد زبان مادری اصلا مقایسه نمیشه. وقتی که اون درد رنج غم کو قد گو اردو زبو میگی، قد گو اوغو میگی، قد گو بلوچ میگی، قد گو ایرانی میگی، قد گو کابلی میگی، تو او رقم که در زبان مادری گفته میتونین، او رقم قد زو گفته نمیتونین. او الفاظ تو نداره، او الفاظ کی دماغ سے، او الفاظ کی پیسنگی شخصیت تو یا پیسنگی شخصیتی فردی و اجتماعی تیه. او الفاظ فقط د آزرگی د زبان مادری. یک بخشی مهم یا یک حصه بسیار اهمی عواطف انسان د شکل اساسی یا بنیادی صرف د زبان مادری بیان شده میتونه، د دیگه زبانه نمیشه. د روانکاوی یا سائیکو انالیسیس یا علاج نفسیاتی کی ممکن یا علاج روانی کی ممکن د یہ هم زبان مادری بسیار کلو اهمیت داره. حال یہ آدم خواست اب شناس نه ڈاکٹر حسن یا شاعری مگر ناجوری روانی یا مریض روانی یا مریض ناجوری نفسیاتی بدون ازی که خودش خبر باشه از زبان اول یعنی زبان مادری استفاده منه، چرا که در زبان خودشی اینمی هیجانات، امی جوش های درونی زودتر تنظیم میشه. از این خاطر وقتی یگو کس کار شمایه دوکری شی کار شی گویای شی قد خود شی تمام د زبان مادری شی برو مای اند تنایی کی موقع کو گپ بزنی هر کدام د زبان مادری گپ نیست. وقتی کی بے بلغا یگو کار بے بلغا مشه کی جیغ مزنی د حاضرگی جیغ مزنی دیگر توختا نپرا وقتی دوکری منی قد خود کو یگو کس دوکری منی اول د زبان حاضرگی از دان دم برشون زبان مادری هر کس کی زبان مادری شی هر چیز هستا. باز پرسان من خود چی مگه چی ضروره که زبان مادری را آدم یاد داشته باشه. مگه زبان مادری خورا باید اهمیت بدیم، نه تنها د مسئله درس و تدریس بلکه برای ازی که انسان اول یاد بگیره، بعد از او یاد گرفتو د فرهنگ و زندگی خو خوبتر استفاده کنه. زبو مگه د دو میدو کار مایه، اول ارتباط رابطه کانٹیکٹ، دویم شناخت آئیڈنٹیٹی. شناخت از ارتباط کده مهمتره، آئیڈنٹیٹی از کانٹیکٹ کده مهمتره، از او کده زیاد مهمه. مو تمام جهان را قد زبون خو میشناسیم، شناختی که قد زبون اول شکل گرفته قطعا قد زبون دویم کاپی نمیشه. هرچی فرهنگ خوبتر بود برخوردها، رویه ها یا رفتارها پیچیده تر شده موره و فرهنگ مادری مؤثرتر و مهمتر شده موره. فرهنگ مادری فرهنگ ایکره نمگه تو نام مادره، بلکه ایکه فرهنگ را فرهنگ مادری مگه. زبوره فرهنگ مادری یا ایکه فرهنگ یعنی تفکر و شناخت. تفکر و شناخت د زبان مادری میشه. اگر یگو کس د زبان مادری خو تعلیم حاصل نتنه و زبان مادری خو را یاد گرفته نتنه و د زبان مادری خو متن تولید نتنه، د پروسه شناخت، پروسه باز انگلیسیه پروسس، د پروسه شناخت از اون نقص پیدا میشه. توسط شناخت
برای خود جای جور منه و خود خود معرفی یا تعارف خو منه انترودیوس منه خود خورم اینجی مشکل هویت در وجود مایه کس که زبان مادری خود یاد نداره اگر قد زبان دویم خو جول خوره ازاو بر هم کنی در زبان دویم گهرایی عمق غوچی ارزش یک لفظه ما همزی خاطر مگم که شما هم بفهمین کوتگی هم بفهمه اگر قد زبان دویم جول خوره ازاو بورم کنی در زبان دویم همی عمق وجود نداره گهرایی وجود نداره غوچی وجود نداره چیزی که گهرایی ہے چیزی که غوچی ہے چیزی که عمق د زبان مادری ہے چرا که زبان مادری د فرهنگ یا ثقافت درونی پتره یا پینه یا جلغه یا زیبا از خاطر نزاع یا جنجال برای بقا تکامل پیدا نکرده بلکه بله زیبا یک زندگی فرهنگی سواره یعنی دوباره مگم زیبا از خاطر جگڑه جنجال یا نزاع بقا تکامل پیدا نکرده بلکه بله زیبا زندگی فرهنگی سوره محیط یا ماحول یک اہم حصے زبان مادری خصوصاً در زمینه هیجانات و عواطف را شکل داده ما امروز گفتم که زبان آذرگی خالی بلده خوار 6 زبان داره نه و ما زبان د جغرافیا تعلق داره ای نه وگن که کویتگی آچاری طرف پر چلو ده یا کدیم 100 سال شده مو در کویتا زندگی که در کویتا حد اقل 7 زبان گفتم شد شهر کویتا مو اوغو بلوچ پنجابی تمام آذرگی یاد داده و این توقع تمام از مو آذرگی یاد گرفته مگر در الاسکا برای برف 18 الفاظ موجود و برار 18 الفاظ چرا که مردم در الاسکا زندگی منه در خود هم جای زندگی منه مو تو زندگی نه مو در فارسی در انگلیس چیزه یک لفظ آیس یک لفظ سنوه در فارسی هم دو الفاظ بلده برف یک تگرگ در آذرگی هم دو الفاظ یک برف و یک یخزده لیکن در زبان الاسکایی 18 دنه الفاظ برای برف چرا که اونا دمزی منطقه زندگی خود تیر کردن و 18 حالت برف را از چیم خوش کردن هر حالت یک نام داره از مو دوباره گو کی بودی چند نام 8 نام خالی دوباره گو کی تازه میزه تا که تمشه 8 نام بسیاری ها در زبان دویم خو بعضی لغتها را در زبان دویم خو نه در زبان دویم بسیاری ها در زبان دویم بعضی لغتها را هر چی دندل کنن شاید پیدا نکنن مثلا ما در آذرگی مگم بلغو پیدا کنده یگو زبو نیم البدلی بلغو را پیدا کن در یگو زبو پیدا کن نیم البدلی بلغو را همی تر در هر زبو بخشش باشه همی تر در هر زبو الفاظ است که نیم البدل نداره ملمت همی لفظ ملمت را نیم البدل چه پیدا کن عالم مصباح خدا رحمت کنه فلسفر بود فیلسوف بود استاد فلسفه در دانشگاه بلوچستان بود وقتی که یک دختر کابلی به نام مریم شعله مورز دوشنبه بود در خیال من نامه های مردم را جواب میدادی دیگه دختر کو تو ما دا از از فاکولته ادبیات فارغ التحصیلم سال 1958 یا 59 سال 1358 یا 59 بود در حساب از مو یا 1978 بود یا 1979 بود
یا 1988 بدن ترابط کو گوت ما از فاکولته ادبیات د دانشگاه اوناخ پانتون مگفتو زمان از پانتون کابل فارغ شدم و قد از ما دکترای ازرگو میخوان این زیبو چرا یقص شیرینه امی جون مرگای حضرت چرا امی زیبو رو نمو بسیار گبای دیگه بسیار گبای بد حساب از مو ازرگی بد نوشتم کرد که نزدیک من بودی خدا خما دان تو بچو مقدم که چیکار مقدم ما تمام گبای ازرگی ریال استی که ریڈیو ازرگی گوش کدم ما مفهم لیکن لفظ ملمود را نمفهم خدا رحمت کنه علم مصباح نیم ساعت پورا بلی ملمود گپ سر د زبان اردو کدام لفظ نزدیک شیا د زبان انگلیسی کدام لفظ نزدیک شیا د عربی و د فارسی امی چار زبور و خوب ماکم یاد داشت اگرچه پشتو رقت براوی هم یاد داشت امی چار زبور خوب کتابی یاد داشت دیگر نیم ساعت پورا خدا رحمت کنه علم مصباح بلی لفظ ملمود گپ زد تا و دختر مریم شولره اگر زنده خدا شرنگاه کنه تا او را سرش خلاص کرنے کی ملمت چیز معنی میں دیا د زبان اول یا زبان مادری یک بلوک لغات هست که د زبان دویم پیدا نمیشه مثلا باز یک لغت ازرگی دیگر شمار مگم چمرستو یا به چمرس خصوصا پسوند تو امی د کدام زبویا چمرستو دولتو اقلتو ارکتو جرکتو امی تو پسوند امی د کدام زبوی دنیا ہے کوما د یو زبون دنیا پیدا کنه میره همی چمرستو یا به چمرس نول بدل شي د یو زبو پیدا میته نه د زبون مادری آلمانی د زبون مادری آلمانی چایت گالیست گویت چایت گالیست گویته رو گفت هیچ کس ترجمه نتنست از این خاطر عین امی لفظ چایت گالیست چایت گالیست امی تر خودم دی رقم آلمانی نوشته کرد هر لفظ کی پیدا کردن معنی چایلد گایست را چایلد گایست را ندارد هر لفظ کی نا پیدا کرد امی معنی امی لفظ کی گویتا استعمال کرده د فلسفه گوتی معنی را ندارد مگما د علم هرمیونیتیکس ډاکټر شاعری مگما د علم هرمیونیتیکس چقی نمشم که درباره زبان مادری بسیار بحث های سیریس جدی داره ډاکټر شاعری بگا اجازه بدین که د بیان عمومی باید بگم که زبان مادری یک حصه بسیار مهم هویت جوهری خیشتن خیش انسان است هنر و فرهنگ از علم تجربی از ساینس تجربی از پریکٹیکل ساینس نیا که دو رقت دو جمع کنی جواب شی 4 بایا فرهنگ و هنر قد جوش درونی قد هیجان ارتباط داره فرهنگ و هنر قد هیجان درونی ارتباط یا تعلق داره د این معامله زبان مادری توره اول رمگا اینا نباید قدیدیه کو باشن تاکہ اینا باید مگا قدیدیه کو باشن تاکہ د غنی سازی تفکر برسا فرهنگ و هنر باید قدیدیه کو باشه تاکہ چرا کہ این ربطی ازی تعلق ازی قدمزو هیجان درونیه قدمزو درونی ایکسائٹمنٹ ہے کہ بنیاد انسان ہے بنیاد زندگی یک فرد ہے بنیاد زندگی یک جامعہ ہے میں ابھی نہیں روک سکتا ہوں بیٹا چلاتے رہے ہاں جی چلاتے رہے چلو کسی وقت ٹائم نکالیے گا انشاءاللہ مادری زبان کے حوالے سے میں کسی سائنٹیفک ریسرچ کے ترجمہ کر کے میں بتا رہا ہوں یعنی ماشاءاللہ یہ پورے ورلڈ میں جاتا ہے پورے ورلڈ میں جاتا ہے ہاں جی مہربانی آپ کی
مهربانی. یک دنه فوجی ایستا بود میخواست خدمه گپ ده بس از این خاطر ما گفتم که ما قدر شنو قال گپ زدن نمیتونم می ارغید مای بلیم شک منم مگه خدا کی چیز میگی گفتم کومنی سر پاس پرد یک دنه پایگاه از نای مگه تو پایگاه نشو بدی چیز کار کنی مگه هنر قد فرهنگ ای باید یک جای باشه تا کی د غنی سازی تفکر برسه د فرهنگ و هنر زبون مادری از تمام کده بلند د بلی توشک میشه فرهنگ و هنر نیه ای د زبون مادری د مغز انسان از تمام کده بلند جایگاه داره د شیخی کوی مغز است یک بلوک زبان شناسا مگن که گویتا یا گویته یگو کمک اشعار حافظ را بیلا اگر فهمیده باشه و چرا کی گویته مگه یکی از کسایی است که حافظ شناس و اشعار حافظ را ترجمه و تشریح کرده نه مگه کلانترین حصه دیوان حافظ از دست گویتا منده از دست گوتا یا گویته منده یک دیروز گفتم یک فلسفه و شاعری ایران بوده چرا که او ملکیت ازی خاکه یعنی مگه او اشعار حافظ دیوان حافظ ملکیت ایرانه و در زبان خود مؤسسه ایرا اشعاری مگه که زبان رسمی ایران فارسی نه که زبان مادری گویته نبوده از این خاطر اینا مگه کلو دانشمندا مگه گویته که هرچی گویته فیلسوف بوده او تمام حافظ رو نفهمیده بعض امیر دکتر رسانی اشعری پرسان کرده که اگر زبان مادری را از یگو کس زبان مادری گرفته شونه یا او زبان مادری خو یاد نگرفته باشه چی رنج ها و مشکلات اولیه زیاده میشه که زبان مادری خو یاد نداره علی دیگه وقت چی نیه که نما فورا مگفتم که چی مشکل ده روزانه اونو تمام از خاطر زیه که زبان مادری درد نداره در مغز آدم وقتی که انسان از درون خو فکر منه یا سوچ منه یک حصه د متن مغز انجام میگیره د درون مغز یک حصه د یک حصه مغز مگر سوچ کی منی فکر کی منی اونو کار د یک حصه خاص مغز انجام میگیره وقت اظهار ازی سوچ یا فکر فرق وقتی که تو درون هر چی که سوچ منی فکر منی او کسته د یک مخصوص حصه مغز تو د اونو منجی امی کار انجام میشه لیکن وقتی که تو اظهار منی هر دوشی فرق داره ای یک مسئله چرا امو چیز که دماغ تو هست تو امور اظهار نمیتونی نه این مشکله چرا که تو زبان مادری تو گرفته است تو زبان مادری نداری یا نهشته که تو زبان مادری خو یاد بگیری مگه ای گپ اثبات شده یا پروف شده د مغز اینمی گپ اثبات شده و پروف شده د مغز است که تو زبان مادری خو یاد نداشتی بس هر چیز که تو سوچ منی هر چیز که تو فکر منی اورت برو داده نمیتونی اورا که هر چیز ور که وقت د برو میری او قد از او فرق داره که تو فکر کریه د مغز سر خو د مغز انسان خو ما ساینتیفیک مسئله ای بالکل علمیه روایی فیر نیه نه د مغز انسان یک سلسله رگها است که د زبان مادری مفهوم سازی منه کار از او امیه که مفهوم سازی را فقط و فقط د زبان مادری منه هر چیز کی این از این مفهوم سازی بروم آیا ہر چیز کی او برندات طرح ہر چیز کی وہ اظہار سے استا نہ کہ خود مفہوم اگر ای اظہار ملمدرہ اگر امی اظہار اگر امی آؤٹ پٹ اگر امی برندات غیر زبون مادری ده یگو دیگه زبو ترجمه شنه قد خود یمزو اظهار قد خود یمزو که دماغ جور شده بسیار کلو فرق داره امو که دمین مغزه قد ازو فرق داره اگر ده غیر زبان مادری
ای چیز گفته شنه و ما اگر کلو بگم باز اپلود کردن شم مشکل میشه. خود اینمی که هر کس که در زبان مادری خود نوشته نمیتونه، یک حصه کلانی انفعالات مغزی یا برین اکتیویتیز شی یا فعالیت های ذهنی شی، علمی آدم نمیتونه وقتی که در زبان مادری خود نوشته نمیتونه دماغ شی حرکت انفعالای دماغی بز کند میشه، از کار ممنه، فعالیت های ذهنی خوره ده هیچ قیمت بزی آدم نمیتونه که ارائه کنه. اگر یه کس در زبان مادری خود نوشته نمیتونه، یک حصه کلانی انفعالات مغزی و ذهنی خوره مگهی نمیتونه که دبرو بیده، آوتپوت زوره پریزنت نمیتونه، آوتپوت زوره او دبرو آورده نمیتونه، امو برونداد شده نمیتونه. وقتی یک انسان میخواه که در درون خود کو قد خود کو مسئله را حل کنه، هیجانات خوره ابراز کنه، ظاهر کنه یا نشو بیدیا، در زبان مادری نیاز داره. وقتی که ما زبان مادری خو یاد نداشته باشم، امو چقرترین، غوجترین، عمقی ترین پروسس یا پروسه که باز انگلیسیه پروسه، وقتی که ما زبان مادری خو یاد نداشته باشم، امو چقرترین، غوجترین، عمقی ترین پروسه عاطفی و هیجانی خو از دست میدم. وقتی که ما زبان مادری خو یاد ندارم و مخالفت هم منم مزمو دیونگیار منم که درون بشه. خدا تمام شما رو نگاه کنه، سلامت بشین. یک جهان تشکر از توجه شما. امیدوارم که ای برنامه های ما خصوصا ترجمه تحقیق علمی دکتر الشاعری یا ساینتیفیک ریسرچ ازی در تاریخ یادگار بمونه انشاءالله. سلامت.